سلام بچه‌ها، چطورید؟ امیدوارم که حال همتون خیلی خوب باشه. به کانال من خوش اومدید. وظیفه رئیس جمهور هر کشوری اینه که رفاه و عدالت رو برای مردم کشورش تضمین بکنه و از حقوق و آزادی و مردم کشورش دفاع بکنه و کشورش رو به پیشرفت و سربلندی ببره. و از نظر شرایط اقتصادی و سیاسی و تامین خدمات روز به روز وضعیت مردم کشورش رو بهتر بکنه و به طور کلی شفاف و متعهد نسبت به منافع عمومی باشه و برای مردمش و کشورش خوب باشه و اونا ازش راضی باشن، نه برای کشورهای دیگه و مردم کشورهای دیگه. و بیاین از این زاویه به این داستان نگاه بکنیم که همون جوری که مردم ایران و کشور ایران دوست دارن که تمام تمرکز دولت و رئیس جمهور روی مشکلات خود ایران و حل کردن اون مشکلات باشه و به کشورهای همسایه و حالا مشکلاتشون کاری نداشته باشه، در مورد کشوری مثل آمریکا هم کاملا همینطوره. اون رئیس جمهور باید بتونه که برای کشور خودش و مردم خودش خوب باشه و یه جورایی برای کشورش سودآور باشه و اینکه برای مردم کشورهای دیگه چه اتفاقی میفته و چه چیزی به نفعشون هست و نیست، و یا اینکه مثلا ایرانی‌ها بتونن راحت‌تر مهاجرت کنن به آمریکا و اینکه کلا این داستانا چه جوری پیش بره، خیلی نباید برای اون رئیس جمهور اون کشور مهم باشه. دونالد ترامپ در کارزار انتخاباتی جدید خودش و دوره جدیدش وعده‌هایی رو داده که در صورت تحقق اون وعده‌ها باعث میشه که یه تأثیر خیلی گسترده‌ای روی کلا کشورهای مختلف و سیاست و اقتصاد جهانی بذاره که توی این ویدیو می‌خواستیم راجبشون حرف بزنیم و یه بررسی بکنیم ببینیم چه تأثیراتی امکان داره روی کشورهایی مثل ایران و برزیل داشته باشه. ترامپ در دوره اول ریاست جمهوریش فشار حداکثری رو بر ایران اعمال کرد و توی این دوره جدید ریاست جمهوریش هم گفته که میخواد این مسیر رو ادامه بده و این فشار رو تشدید بکنه. این تحریما میتونه اقتصاد ایران رو خیلی بیشتر از قبل تحت فشار قرار بده و یه جورایی دسترسی ایران رو نسبت به بازارهای جهانی خیلی محدودتر بکنه که این باعث میشه که هم ارزش پول ملی پایین بیاد، هم توی صادرات نفت و گاز توی کلا بازارهای جهانی به مشکل بخوریم و خیلی محدود بشیم و روز به روز هم کشور فقیرتر و مشکلاتش بیشتر بشه. برزیل هم میتونه تو این شرایط از این فرصت استفاده بکنه و روابطش رو با آمریکا تقویت بکنه، روابط تجاریشو، و توی بازار جهانی نفت و گاز وارد رقابت بشه. ترامپ همیشه منتقد توافقنامه‌های تجاری چند جانبه بوده و همیشه دنبال راهی میگشته برای اینکه مذاکره مجدد بکنه و یا از اون توافقنامه‌ها خارج بشه. با اینکه ایران به دلیل تحریم‌ها توی این توافقنامه‌ها خیلی حضور فعالی نداره، اما این ممکنه باعث بشه که قیمت کالاهای وارداتی توی ایران افزایش پیدا کنه و مشکلاتی رو به وجود بیاره. در مورد برزیل هم چون این کشور به تجارت بین‌المللی خیلی وابسته است، ممکنه که تحت تاثیر قرار بده و نیازمند این باشه که این کشور روابط تجاریشو با کل دنیا و کشورهای مختلف یه بازنگری مجددی انجام بده. ترامپ در دوره اول ریاست جمهوریش با انتقال سفارت آمریکا به اورشلیم و حمایت از توافقنامه‌های ابراهیم نشون داد که به دنبال برقراری ارتباط بیشتر با کشورهای مثل اسرائیل و کشورهای عربیه و این داستان میتونه تنش‌ها رو روز به روز توی خاورمیانه بیشتر بکنه و ایران رو توی شرایط سخت و دشواری قرار بده و روز به روز منزوی‌تر بکنه. در مورد برزیل هم میتونه باعث بهبود روابط اقتصادی با کشورهایی مثل اسرائیل و کشورهای عربی بشه و کلا صادرات کشاورزی و صنعتیشون رو بیشتر بکنه. ترامپ وعده داده که میخواد قوانین مهاجرتی رو سختگیرانه‌تر بکنه و مهاجرت قانونی و غیر قانونی به آمریکا سخت‌تر بشه و دیوار مرزیش هم گفته که با مکزیک میخواد به طور کامل تکمیل بکنه. همین امروز هم اخبار برزیل اعلام کرد که مهاجرت غیرقانونی به آمریکا دیگه تموم شد و مهاجرت قانونی هم شرایطش بسیار سخت شده و مهاجرا رو نشون میداد که توی مرز مکزیک همه جمع شده بودن، گریه میکردن و کلی توی نوبت و توی صف اونجا مونده بودن و بعد از این همه انتظار و اونجا موندن و آوارگی بهشون گفته بودن که دیگه تموم شد و دیگه شما نمیتونید عبور بکنید و کلا وقت و تایم مصاحبه و صحبت کردنشون هم همه رو کنسل کرده بودن. چون تا الان این برنامه به صدها مهاجر اجازه میداد که خیلی مدیریت شده تحت قوانینی که جو بایدن گذاشته بود بتونن به این کشور وارد بشن و تا الان روزانه هزاران نفر برای گرفتن وقت ملاقات و حالا گرفتن وقت مصاحبه تا 7 ژانویه به این برنامه دسترسی داشتن که ترامپ با امضای دستورات اجرایی مهاجرت در مرز آمریکا و مکزیک و غیرقانونی و وضعیت اضطراری ملی اعلام کرد و تو سخنرانیش هم گفت که به اونجا نیروهای بیشتر و جدیدتری اعزام میکنه و
کسایی هم که توی آمریکا به طور غیر قانونی هستن و همه رو اخراج میکنه از آمریکا و این باعث میشه که مهاجرت از کشورهای آمریکای لاتین مثل برزیل و کشورهای دیگه به آمریکا هم خیلی سخت‌تر بشه و حالا کسایی که میخواستن برای کار اونجا برن به مشکل بخورن و حالا ایرانیایی هم که از کشورهای مختلف سعی میکردن یه جوری خودشونو به آمریکا برسونن به مشکل میخورن و کلا این درا بسته میشه و کلی مشکل به وجود میاد و کلا لاتاری و ویزای آمریکا و این داستانا فعلا تعطیل و دیگه هر تلاشی هم که هر کسی کرده بوده به در بسته خورد و فعلا باید صبر کنیم که ببینیم چی میشه وضعیت. ترامپ وعده داده که با کاهش مالیات‌ها و مقررات میخواد اقتصاد آمریکا رو تقویت بکنه. این سیاست میتونه رقابت‌پذیری شرکت‌های آمریکایی رو افزایش بده و صادرات کشورهای مختلفی از جمله برزیل رو به آمریکا یکم سخت‌تر بکنه و با مشکل روبرو کنه. و کلا میتونه رو همه چی تاثیر بذاره و بازارهای اقتصادی جدیدی رو به وجود بیاره. و در مورد ایران هم چون که آمریکا افزایش قدرت اقتصادی پیدا میکنه تو این شرایط میتونه تحریم‌ها رو خیلی شدیدتر بکنه و خیلی تاثیرگذارتر بکنه در مورد ایران. ترامپ اعلام کرده که به دنبال کاهش نیروهای نظامی آمریکایی توی خاورمیانه است و این اقدام میتونه توازن قدرت توی منطقه رو تغییر بده و به ایران متاسفانه اجازه بده که دوباره بخواد نفوذش رو توی خاورمیانه و کشورهای اطراف گسترش بده. البته اگه هنوز نفوذی مونده باشه، اما در کل کاهش تنش‌های توی خاورمیانه و تنش‌های مختلف جهانی میتونه به اقتصاد جهانی و اقتصاد کلی جهان کمک بکنه. ترامپ با انتقاد از سیاست‌های تجاری چین وعده داده که میخواد نفوذ اقتصادی این کشور رو توی جهان کم بکنه و یه جورایی باش مقابله بکنه و این میتونه باعث بشه که برزیل که یکی از شرکای تجاری چین هستش براش یه سری مشکلات به وجود بیاد. همچنین ایران هم که با چین خیلی مراوده داره و خیلی جنسا توی ایران چینی هستش میتونه برای ایران هم یه سری فرصت‌ها و یه سری چالش‌ها به وجود بیاره. ترامپ با خروج از توافقنامه پاریس نشون داد که به دنبال کاهش محدودیت‌های محیط زیستیه. این سیاست میتونه تولید نفت و گاز آمریکا رو افزایش بده و بر قیمت‌های جهانی نفت و گاز هم تاثیر بذاره و برای ایران هم که یکی از بزرگترین صادرکننده‌های نفت و گاز جهانه میتونه چالش برانگیز باشه و براشون مشکل به وجود بیاره. اما در مورد کشوری مثل برزیل میتونه فرصت‌های زیادی رو براش به وجود بیاره توی زمینه انرژی‌های تجدیدپذیر. ترامپ با شعار آمریکا رو دوباره عظیم می‌کنیم به دنبال برگردوندن تولیدات داخلی توی آمریکا هستش. این سیاست میتونه بر زنجیره تامین جهانی تاثیر خیلی زیادی بذاره و کشورهایی که صادرات به آمریکا دارن و از جمله برزیل میتونه تحت تاثیر قرار بده. در مجموع اجرای وعده‌های ترامپ میتونه تغییرات زیادی رو توی دنیا از نظر سیاست و از نظر اقتصادی بذاره و برزیل و ایران و مخصوصا ایران هم از این تغییرات مستثنا نیستن. و امیدوارم روزی برسه که این جنگ‌ها و درگیری‌ها همشون تموم بشه و ایران هم بتونه جایگاه خودش رو توی جهان به دست بیاره و مردمش بتونن خوشحال و بدون جنگ و توی آزادی و رفاه زندگی بکنن و این همه مشکلات اقتصادی و این همه مهاجرت و جنگ و درگیری و این داستانا بالاخره تموم بشه. بچه‌ها یادتون نره که چنل رو حتما سابسکرایب بکنید، ویدیوها رو ببینید و حتما اونا رو لایک بکنید، مخصوصا این ویدیوهای آخر رو. و اگر هم دوست داشتید میتونید کانال رو به دوستاتون پیشنهاد بدید. هر نظر و هر سوالی هم که داشته باشید میتونید کامنت بذارید، من همه رو جواب میدم بهتون. مرسی.